سلام دوستای عزیزم، روزتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. ماندالا رو تموم کرده باشید، ماندالا ارورا رو که آموزشش رو دادم و امروز تصمیم گرفتم که سوزن کشیشو خدمتون آموزش بدم که یه مقدار آشنا بشید با این روش. معمولا من خودم روی فرش این کارو میکنم، ولی میتونید روی موکت یا یه صفحه یونولیتی که یه مقدار ضخامت داره انتخاب بکنید و محکم باشه سوزن کشی رو انجام بدید. سوزنای تهگرد دارم و ماندالا. ببینید، برای شروع این کار ما بهتره که اول گوشه های ماندالا رو بیایم محکم بکنیم تا بعداً بیایم فرم ماندالا رو، یعنی شکل اصلیش رو درست کنیم. پس من از گوشه های ماندالا شروع به کار میکنم. ببینیم میکشیم و سوزن رو نصب میکنیم. هر قسمتی رو که انجام دادیم روبروشم، یعنی حالت قرینه کار میکنیم که ماندالامون کج بخارده‌ای نشه. پس به صورت قرینه، یعنی من هر طرفی رو که سوزن میزنم طرف مقابلش رو هم سوزن میزنم که فرم کشیدگی ماندالا درست انجام بشه. فقط این که در نهایت اگه بازم دیدید که ممکنه یه طرف رو بیشتر کشیده باشید، اونو ما اصلاح میکنیم. خب ببینید تا حدودی این الان خوب موند. قسمت های دیگه ای رو که باید سوزن کشی کنیم سر این گلامون هست که ما اینا رو میکشیم به این صورت که وقتی بخارده‌ای میکنیم این گلامون به شکل باز و خوب قرار بگیره. پس هر قسمتی رو که قرار شد سوزن کشی بکنم به صورت قرینه، یعنی هر طرفی رو که انجام دادم طرف مقابلش رو میرم انجام میدم که فرم کشیدگیم درست در بیاد. خب الان گلام تقریبا باز مونده، یعنی فرم مثلا کشیدگی خاص خودشو داره. هر طرفو که احساس کردید کمتر کشیدید اونو یه مقدار بیشتر بکشید. میریم سر، ببینید تمام این پیکوت ها تماما باید سوزن کشی بشن که وقتی که ما بخارده‌ای میکنیم اینا درست قرار بگیره.
من این پیکوت ها رو سوزن کشی رو انجام میدم، ادامه فیلم رو نشونتون میدم. خب من تمام پیکوت ها رو سوزن زدم که فرم خودش رو پیدا بکنه. بعد از اینکه بخاردهیش کردیم دیگه همین فرم میمونه، پس باید درست سوزن. یعنی اگه شما پیکوتتون رو کج سوزن بزنید وقتی که بخاردهی میکنید دیگه همون حالت باقی میمونه. بعد این مسئله رو در نظر داشته باشیم که نسبت به این مرکز پیکوتامون فرم خوبش رو داشته باشه. هر وقت هم دیدیم که یه مقدار فرمش فرق داره میتونیم اصلاحش کنیم. میریم سر سوزن کشی این قسمت، یعنی مرکز ارورا، به این صورته که اینا باید باز و تقریبا ایستاده قرار بگیره. پس سوزن کشیمون به این صورته. ببینید من به سرش سوزن میزنم و خیلی فشار نمیدم سوزن رو پایین. سعی میکنم فقط فرم باز نگهش دارم که وقتی که بخاردهی میکنم این فرم درستش رو حفظ بکنه. یعنی اگه من خیلی سوزن فشار بدم و این بچسبه به کف صفحه به همون حالت بعد از بخاردهی قرار میگیره. ولی من میخوام فرم برجسته خودش رو داشته باشه و موقع بخاردهی این شکل درست خودش رو پیدا بکنه. پس من توی این قسمت دیگه لازم نیست ما قرینه‌ای رو عمل بکنیم چون که دیگه فرم ماندالامون درست قرار گرفته و این تغییری ایجاد نمیکنه توی مثلا کشیدگی ماندالا. به خاطر همینو میتونید پشت هم این فرم رو بهش بدیم. حالا این که ردیف اول بیرونیشه، ردیف داخلیشو به خاطر اینکه فیلم خیلی طولانی نشه من همشو انجام نمیدم. اینم به همین صورت اینو باز میکنیم و سوزن میزنیم که این دهنش باز قرار بگیره. ببینید تمامش رو از قسمت بالاترین قسمت این گلبرگامون سوزن میزنیم. بعضی جاها که بافتار رو هم قرار میگیره سوزن سخت وارد میشه. ببینید پس به این ترتیب الان وقتی که من بیام بخاردهی بکنم تمام این گلبرگامون باز میمونه و خیلی فرم خوب و زیبای خودش رو به دست میاره. امیدوارم که مفید بوده باشه این فیلم، استفاده کنید و لذت ببرید. خدا نگهدار.